چنل ما همیشه غنی بوده از موضوعاتی که مربوط به آقایونه، چون مشکلی است که بسیار بسیار زیاد باهاش دست پنجه نرم میکنن و موضوعی که هست اینه که روشون نمیشه این موضوع رو مطرح بکنن با پزشک یا حالا اطرافیان و بیشتر در گرو سرچ اینترنت و خیلی ها در همین حد هم نیستند و میرن داروخانه، نهایتا از داروخانه ادوایس میگیرن. اما خب تا چنل ما رو دارن در این موضوع غم ندارن. مورد اول این که اگر اختلال نوز دارید حتما به اورولوژیست مراجعه بکنید، هیچ خجالتی نداره این موضوع. و در کل مشکلات جنسی، بیماری های جنسی از هر نوع جنس و گریدی که باشه باید مطرح بشه مانند بیماری های دیگه و جای شوخی و خجالت نداره. امروز اومدم تأثیر ویتامین ای بر اختلال نوز رو خدمتتون بگم و بسیار ویتامین ای ویتامین موثری است در درمان اختلال نوز. بی معطلی میپردازیم به موضوع ویدیوی امروز. اختلال نوز یا ارکتیل دیفانکشن که به اختصار ایدی نامیده میشه در زبان انگلیسی، به ناتوانی در رسیدن یا حفظ نعوذ کافی برای داشتن رابطه جنسی رضایت بخش گفته میشه. این اختلال ممکنه موقتی باشه یا مزمن باشه و دلایل زیادی هم پشتش وجود داره که چند تا از اونها رو خدمتتون عرض میکنم. بیماری های قلبی و عروقی، دیابت، فشار خون بالا، چاقی، اضطراب، افسردگی، استرس، سیگار و الکل، مصرف برخی از داروها، کمبود برخی از ویتامین ها و مواد مغذیه که خب یکی از مهمترین اون ویتامین ها و مواد مغذی هم ویتامین ای هستش. اما ویتامین ای چیه؟ ببینید ویتامین ای یک آنتی اکسیدان قویه که در بدن نقش مهمی در محافظت از سلول ها در برابر آسیب های اکسیداتیو داره. حالا یعنی چی؟ یعنی جلوی تخریب سلول ها توسط رادیکال های آزاد رو میگیره. ویتامین ای محلول در چربیه و در غذاهایی مثل روغن زیتون و روغن آفتابگردان، بادام، گردو و فندق، اسفناج، آووکادو و تخمه آفتابگردان یافت میشه. همچنین در مکمل ها هم به شکل آلفا توکوفرول وجود داره. اما ارتباطی که ویتامین ای داره با سلامت جنسی مردان به چه صورتی هستش که این اصل ماجراست دیگه. در واقع ببینید در واقع اولین اثری که ویتامین ای داره افزایش جریان خونه، اثری مشابه با ویاگرا و سیالیس. ویتامین ای به بهبود عملکرد عروق خونی کمک میکنه. همونطور که میدونید نعوذ نیاز به جریان خون قوی و بدون مانع داره که اگر رگ‌ها سالم نباشن خون به خوبی وارد بافت آلت تناسلی نمیشه و نعوذ شکل نمیگیره. ویتامین ای به بازسازی دیواره رگ‌ها و انعطاف پذیری اونها کمک میکنه و در نتیجه جریان خون بهتری ایجاد میشه. همچنین کاهش استرس اکسیداتیو رو به همراه داره. یکی از دلایل اختلال نعوذ آسیب اکسیداتیو در بدنه. بسیار مهمه این آسیب اکسیداتیو. این آسیب میتونه به عروق و بافت‌های آلت تناسلی آسیب بزنه. ویتامین ای با خاصیت آنتی اکسیدانی که داره خودش جلوی این آسیب‌ها رو میگیره و بدن رو در برابر التهاب و پیری زودرس محافظت میکنه. اما بهبود عملکرد هورمونی رو داریم که برخی از تحقیقات نشون دادن که ویتامین ای ممکنه سطح تستوسترون آزاد رو بهبود بده یا حداقل از افت اون جلوگیری بکنه. تستوسترون برای میل جنسی، نعوذ و انرژی جنسی حیاتیه. اما افزایش کیفیت اسپرم و باروری رو هم ویتامین ای داره. اگرچه مستقیما مربوط به اختلال نعوذ نیست این خاصیتش، ولی ویتامین ای در بهبود کیفیت و حرکت اسپرم ها نقش داره و برای مردانی که مشکل باروری دارن هم مفیده. یه سری تحقیقات رو میخوایم با هم مرور بکنیم که در واقع روی هوا اطلاعات به شما نداده باشیم. 3 مطالعه رو در اینجا من آوردم. مطالعه اول در سال 2010 بوده که محققان دریافتن که موشهایی که ویتامین ای دریافت کرده بودن عملکرد نعوذشون بهتر از گروه کنترل بود. گروه کنترل همون گروهیه که شبه دارو رو مصرف میکنه، در واقع دارویی که دارو نیست، و این تحقیق البته که روی حیوانات بوده.
اما در مطالعه دوم، مقاله‌ای در اندرولوژی جورنال نشون داد مردانی که رژیم غذایی پر از آنتی اکسیدان ها از جمله ویتامین ای داشتند بسیار کمتر دچار اختلال نعوز می شدن. و مطالعه 3 ترکیب ویتامینی با سایر آنتی اکسیدان ها مثل C و CoQ10 در برخی از تحقیقات باعث بهبود عملکرد عروقی و در نتیجه بهتر شدن نعوز شده. اما ویتامین ای رو قطعاً خواهید پرسید که چطور باید مصرف بکنیم. ببینید مقدار توصیه شده مصرف روزانه برای بزرگسالان حدود 15 میلی گرم هستش. یعنی چقدر؟ 22.4 واحد یا IU که می نویسن روی جعبه داروها. منابع غذایی بهتر از مکمل هستن، ولی اگه لازم باشه از مکمل هم استفاده کنید هیچ ایرادی نداره. ویتامین ای محلول در چربیه، پس بهتر همراه با غذاهای چرب مصرف بشه. در مصرف مکمل زیاده روی نکنید. دوزهای بیشتر از 400 واحد در روز ممکنه خطر خونریزی یا تداخل با داروهای قلبی رو داشته باشن. بنابراین اون نرمی که شما میرید از داروخانه میخرید 400 واحده. 400 واحد در روز رو روزی یه دونه مصرف بکنید مشکل خاصی پیش نمیاد. اما پیشنهاد من به شما اینه که همون 400 واحد رو 2 الی 3 بار در هفته نهایتا مصرف بکنید. اما آیا ویتامین ای به تنهایی میتونه کافی باشه؟ قطعاً که خیر. اختلال نعوز معمولاً چند عاملیه و حتی عامل روانی هم در اون دخیله. کسی که ویتامین ای کافی داره اما استرس شدید داره، خواب کافی نداره، چاقی یا دیابت داره، ورزش نمیکنه، داروی خاصی مصرف میکنه، قطعا نمیتونه انتظار نعوز سالم رو داشته باشه. اون وقت ممکنه که فقط با ویتامین ای مشکل حل نشه. پس بهتره که ویتامین ای رو به عنوان بخشی از یک لایف استایل سالم که شامل تغذیه سالم، ورزش منظم، مدیریت استرس، خواب کافی، ترک دخانیات و در صورت نیاز مشاوره پزشکی هست ترکیب کنید. اما ویتامین ای یک جمع‌بندی بخوایم بکنیم و نتیجه بگیریم، یک مکمل مفید برای سلامت عمومی به ویژه سلامت عروقی و جنسیه. در بسیاری از موارد کمبودش میتونه مشکلاتی مثل اختلال نعوز دامن بزنه، اما مصرف هوشمندانه و در کنار سایر روش‌های درمانیش میتونه کمک کننده باشه. تا ویدیو بعدی سالم و سلامت از هر بعدی باشید. با ارزش‌ترین دارایی هر فرد سلامتیشه. تا ویدیو بعدی. خدا نگهدار.